سلام دوستان، خیلی خوش آمدید. منتظر آقای دکتر یزدی هستیم که به ما ملحق بشن. سلام سلام سلام، خیلی خوش آمدین. درود بر شما. الان موضوع لایو رو هم اینجا پین میکنم. آقای دکتر تشریف بردن. موضوع لایو تفکر انتقادی زیر سایه اقتدارگرایی هست. بله، آقای دکتر به ما پیوستن و سلام آقای دکتر. سلام، حال شما؟ مرسی، متشکرم. متشکر از شما. خب دیگه ما شروع میکنیم با اجازهتون. سلام به همه دوستان. امروز جمعه 31 فروردین 1403 و 19 اپریل 2024 هست و ما در باشگاه پریفرونتال میزبان دوست و همکار و استاد خیلی عزیزم آقای دکتر یزدی هستیم. باشگاه پریفرونتال دوستان میدونن که موضوع کارش تفکر انتقادی هست، تفکر نقاد هست و پرونده های اخیر ما در حوزه زیست سیاست و روان سیاست هست. آقای دکتر احمد رضا محمدپور یزدی هم که کارشناس ارشد روانشناسی بالینی هستند و دکترا در حوزه فلسفه روان درمانی، اگر درست بگم، اگر نه خودشون تصحیح روان میکنن، درمانی در روان درمانی در علم و الان پژوهشگر انسانشناسی در دانشگاه کنکوردیا در مونترال هستند. موضوع این جلسه ما هم تفکر انتقادی زیر سایه اقتدارگرایی هست. خب آقای دکتر خیلی خوش آمدید. من با اجازهتون کامنت ها رو تا موقع پرسش و پاسخ میبندم که صفحه باز بشه و در واقع من بیشتر شنونده فرمایشات شما هستم. اولین سوال من این هست که راجع به اینکه اقتدارگرایی چی هست، چه شاخصهایی داره، چه ویژگی‌هایی داره توضیح بفرمایید. حالا هم راجع به حکومت اقتدارگرا، هم راجع به شخصیت اقتدارگرا، هم راجع به فرهنگ اقتدارگرا و ربطش رو با جامعه ایرانی و شرایط زیست یک انسانی با هویت ایرانی بفرمایید. من در خدمت. من سلام عرض می‌کنم خدمت شما و همه شرکت کنندگان تو این لایو که هر شب منو میبینن و این صحبتایی که داریم انجام میدیم گوش میکنم. امیدوارم که لایو خوبی داشته باشیم، با هم بتونیم که با هم اندیشی کنیم و از هم یاد بگیریم. حقیقتش وقتی ما میخوایم در مورد اقتدارگرایی صحبت کنیم وارد یه حوزه‌ای میشیم که مجبوریم چند تا اصطلاح و اینا رو بذاریم کنار هم. وقتی ما میگیم اقتدارگرایی، در واقع داریم از یک فرهنگ و یک شیوه حکومتداری صحبت میکنیم که مبتنی بر یک هسته سخت قدرت، یک هسته هستن اون بالا جلوی تنوع و تکثر رو میگیرن، به شکل اقتدارگرایانی برخورد میکنن. ولی در این حال یه رژیم های اقتدارگرا یه جاهای کوچولویی رو باز میذارن برای دست و پا زدن افراد یا احزاب. یه سری اندیشه ها رو بالاخره تا حدودی قبول میکنن، اندیشه های مخالف رو. اما سیستم ها یا رژیم های تمامیت خواه اصلا
هیچ جایی نمیذارن برای هیچ صدای مخالفی. این یک سری ویژگی ها دارن. شاید اگه ما تمامیت خواهی رو تعریف کنیم بهتر بتونیم بعد بفهمیم که منظور ما از اقتدارگرایی است. در تمامیت خواهی یا رژیم های توتالیتر ما میبینیم که یک ایدئولوژی فراگیر و اجباری وجود داره در جامعه که باید اون اجرا بشه. و در این حال خب خیلی از متفکران مثل آرنت بر این باورن که خب هیچ شوق و ذوقی هم در جامعه برای انجام این ایدئولوژی فراگیر اجباری وجود نداره. من اینا رو میگم، شما خودتون قضاوت کنید که ما در ایران در کجا هستیم. دوم این که در رژیم های توتالیتر نخبگان حاکم یک گروه کوچیکن که با اخوت و تکبر و حسادت بقیه اندیشه ها رو از میدون به در میکنن. در واقع یه سری کوتوله هایی هستن که اتاق فکر هستن و همینجوری که فرانسوا فوره در مورد اتحاد جماهیر شوروی زمان استالین صحبت میکنه، میگه که اینا یک گروه کوچیکی بودن با اندیشه های جهانی، مدیریت جهانی، که یه جامعه اتمیزه شده رو سعی میکردن که برای سلطنت و حکمرانی بکنن و تا پایان هم اینا شیفته و وحشت زده باقی موندن، هم خیلی غرور داشتن هم خیلی ترس داشتن که کنار گذاشته بشن. در نتیجه ما فکر میکنیم که در ایران ما یک ساختار اقتدارگرایانه‌ای داریم که به سمت توتالیتر شدن به سرعت پیش رفته. میتونیم بگیم یک سیستم نیمه توتالیتر هست، ولی خب یک سری از جنبه‌های اقتدارگرایانه هم در خودش داره. مثلا ممکنه که یک سری مشارکت‌ها رو به مردم بده، یک سری مثلا چیزهای مردم سالاری وجود داشته باشه، اما مثل یه اکسیژنی است که در آی سی یو به بیماری داده میشه که فقط این بتونه از ریه آسیب دیدش از باقی ماندهش استفاده کنه. پادزهرش هم مشخصه، کثرت‌گرایی و اینکه انحصار قدرت از این هسته سخت قدرت برداشته بشه و از این مطلق گرایی جلوگیری بشه. نمونه هاش هم اگر بخواین ما میتونیم مثلا از حالا این کشورهایی هم که آی دکتر وارد اقتدارگرایی و تمامیت خواهی میشن، اینا زخم خورده مدرنیته هم هستن، یعنی مدرنیزه شدن اما مدرن نشدن. به شدت از اینکه مثلا مذهبشون آسیب ببینه، فرهنگشون آسیب ببینه، معناشون رو از دست بدن، سنتاشون رو از دست بدن، رسومشون رو از دست بدن، در عذاب بودن. یک تاریخچه ترومای جمعی وجود داشته که اینا به یک شکلی کینه کردن از یک سری کشورها. نمونه هایی هست، مثلا دیکتاتوری آگوستو پینوشه مثلا توی شیلی 1973 تا 1990، رژیم نظامی توی برزیل 1964 تا 1985 که اینا البته خب بعداً خوششانس بودن، مردمشون به سمت دموکراسی یا نیمچه دموکراسی پیش رفت. رژیم‌های توتالیتر مثلا فاشیسم ایتالیایی 1917، 1922 تا 1943، ناسیونالیست سوسیال آلمانی 1933 تا 1945، رژیم کمونیست اتحاد جماهیر شوروی مخصوصا دوره لنینیستی و استالینیستیش و بخشی از جمهوری خلق چین بین 1949 تا 1976 اینا و خود کره شمالی، اینا نمونه‌های بارز رژیم‌های تمامیت خواه هستن که جای نفس کشیدن برای هیچ تکثری یا فکر دیگرگونه اندیشیدن اصلا قائل نمی شدن. شما کمک کنید به من تا اینجا این دوتا رو، چون سوال شما طولانی بود، الان هدایت کنید من. آیا دکتر شما این نکته‌ای که بهش اشاره کردید این که این جامعه هایی که به سمت در واقع تمامیت خواهی رفتن زخم خورده از مدرنیته بودن و در واقع احساس این که مدرنیته، حالا یا به تعبیر دیگه شاید لیبرالیسم مثلا،
به سنت ها و فرهنگ اونا آسیب زده و این یک واکنش متقابلی رو، عکس العملی رو ایجاد کرده که به سمت یک نظام ضد لیبرالیسم حرکت کنن. یه نویسنده ای هست، فکر میکنم آلمانی باشه، به اسم ارنست توله اگه اشتباه نکنم، که ایشون هم همین نظر رو داره که در واقع در واکنش به لیبرالیسم و کپیتالیسم یک حرکت‌های واکنشی در دنیا شکل گرفت. 3 تا کتاب ایشون داره که فکر میکنم آقای مهدی تدیونی به فارسی ترجمه کرده باشن، نشر سالس منتشر کرده باشه. یک کتابشون راجع به فاشیسم، یکی راجع به کمونیسم و آخرین کتابشون راجع به اسلامیسم یا همین جریان اسلام خواهی رادیکالی که در خاورمیانه و در سراسر جهان راه افتاده. خب این زخم خوردن از مدرنیته در به اصطلاح جمعیت عمومی یک کشور چجوری وجود داشته؟ برای اینکه خب ما میدونیم که نخبگان ایرانی حالا از زمان عباس میرزا و شکست در مقابل روسیه این آگاهی رو پیدا کردند که ما ضعیف هستیم، دیگران از ما برترن و حالا واکنش‌های مختلفی به این شکست نشون دادن. بعضیا واکنششون این بوده که شبیه اون نیروی مسلط و غالب بشن، بعضیا واکنششون این بوده که در مقابل اون یک گفتمانی رو شکل بدن تحت عنوانی که این نیروهای در غرب مثابه شیطان، و بعضی هم نظرشون این بوده که یعنی تلاش میکردن که سازشی این وسط ایجاد بکنن. خب اما این موضوع در نخبگان ایرانی بوده، اما در واقع انقلاب 1357 و بعد تبعات اون جنگ و غیره، بخش زیادی از در واقع مردم عمومی، جامعه عمومی هم به این جریان در واقع ایدئولوژی حاکم پیوستن و حالا در طول چند دهه به درجات مختلفی ازش حمایت کردن. این ویژگی های شخصیت اقتدارگرا یا اتوریتریان رو هم که آدورنو و آلتمایر راجبش صحبت میکنن ما در خیلی از ایرانی ها میبینیم. مثلا یک در واقع افتخاری به یک نیروی نظامی قوی، یا مثلا نوعی نژاد فرضیه امنیت بر رفاه عمومی. بله، اهمیت امنیت، در واقع عرب ستیزی مثلا در یک دوره های خارجی ستیزی، عرب ستیزی، و همین این ویژگی ها دیگه به نظر شما باز هم ناشی از زخم خوردن از مدرنیته هست یا ناشی از باقی ماندن در سنت هست بیشتر؟ ببینید نظر شخصی من که چیز جدا از اون چیزایی که خوندم نیست دیگه، ولی اون چیزی که من فهمیدم اینه که مدرنیته سری آسیب هایی داشته. کسی مثل فردید نیومده در موردش صحبت کنه. قبل از اون اصلا این رسم بود در اروپا که در مورد اینکه خب به هر حال افراد در یک سری شهرهای بزرگ گم میشن بدون ارتباط، تنهایی و درماندگی افراد، اون ریشه های ارتباطی اولیه رو از دست میدن، اون خود جمعی ضعیف میشه، جامعه توده‌ای میشه، روحیه سیاسی و انتقادی کاهش پیدا میکنه. نمیدونم یک زوال نهلیستی رو جز انتقادات آورده بودن کسایی مثل لوکاچ، مثل مارتین هایدگر، مثل مارکس هورکهایمر. اینا در این مورد خب حتی قبل از جنگ جهانی دوم این صحبت ها بوده که خب اونام نگران بودن که خب این خب ببخشید فکر میکنم که اشکال فنی از طرف ما بود، برای معذرت میخوام. بله داشتید میفرمایید راجع به در واقع سنت نقد از مدرنیته که حتی قبل از جنگ جهانی دوم هم در اروپا وجود داشت. اما یه سری عوامل اینجا هست که یکی این که اون سنت های سیاسی فرهنگی که از نظر تاریخی در اون کشورها بودن، حالا اون ساختار، مثلا شما فکرشو بکنید، مثلا اولین سوالی که مطرح است اینه که خب شما یه رژیم غیر اقتدارگرای پایدار در ایران نام ببرید در نظر تاریخی، اقتدارگرایی درش نباشه، شما سراغ دارید؟ خب ببینید در اون در واقع دوران تاریخی که مربوط به گذشته، شاید واقعا در اروپا هم ما، یعنی در هیچ جای دنیا رژیم غیر اقتدارگرایی نداشتیم دیگه.
ولی خب الان در حال حاضر که داریم در اروپا، مسئله اینه که ما هیچ تجربه تاریخی هم نداریم در این زمینه، که نه تجربه تاریخی داریم، نه معادلی داریم که بتونیم بهش استناد کنیم. حتی وقتی که مثلا آقای فردید هم که میاد از غربگرایی و نمیدونم هویت، این شکاف هویتی و نمیدونم بحران هویتی صحبت میکنه، نظریه‌ای که میاد مطرح میکنه همون نظریه که در مورد فردا و پس فردا است، یعنی بازم میاد چاشنی حضور و ظهور رو بهش میده. حالا این جای صحبت داره حضور و ظهور، یعنی که سعی میکنه که بیارتش تو سیستم مهدویت نگاهش کنه. یعنی یک، حالا شما میگین چجوری، یک مفهوم مدرن هایدگری رو میاره و بعد میارتش تو سیستم خودش، اصلا یه چیز دیگه ای میشه که خود جلو خود هایدگر بذاری میمونه که این چیه. در واقع بله، هایدگر هم میگفتش که خب از علم انتقاد میکرد، از مدرنیته انتقاد میکرد، میگفت علم دونده خوبیه ولی به سمت پرتگاه میدوه و خیلی چیزهای دیگه ای که انتقادهای دیگه ای که مطرح میکرد. اما صحبت اینه که هیچ کدوم از اینها نیومدن مثلا بگن که حقوق بشر نباشد. متوجه منظورم میشه؟ یعنی مثلا یا حداقل من اطلاع ندارم توی نوشتهاش. در نتیجه اون سنت های سیاسی فرهنگی دیگه نمیتونست ادامه پیدا کنه، اون سیستم حاکم اون نمیتونست ببینه که قدرت رو باید تقسیم کنه. تقسیم براش دردناک بود. در نتیجه خود این جمع شدن قدرت و هسته‌ای شدن قدرت هم باعث شد که بیشتر به اون جنبه های مدرنیزه شدن و تکنولوژی اهمیت داده بشه تا به خود مدرن شدن، به معنی اینکه به جای عقل ابزاری یک عقلانیت جمعی و یک کامن سنسی مثلا در جامعه حاکم باشه. اقلیت ها، نمیدونم قومیت های مختلف، تمام به حاشیه رانده شدگان توی قدرت به شکلی مشارکت داشته باشن و مشارکت اونها مهم بشه، نه اینکه اونها علیه سیستم حاکم همیشه به عنوان مثلا سپر بلا ازشون استفاده بشه. مثلا اگر سیب زمینی مثلا گرون بشه بگن تقصیر مثلا فلان اقلیت دینی است که سیب زمین رو احتکار کرد. و بعد همینجور نکته دیگه ای که باعث شد که این رژیم ها گرایش پیدا کنن، یا مثلا این فرهنگ ها، یا حتی میگن حتی از واژه تمدنی هم در مورد اینها استفاده کردن، اینی که اینها فروپاشی ارزش‌های سنتی خودشون خیلی دردناک میدونستن. همینو در روشنفکرهای دینی هم شما میبینید دیگه، مثلا وقتی صحبت میکنن همچنان دستشون به سنت به شدت وصله و به دین به شدت وصله و در نهایت در پایان روز اینا میخوان که اون دغدغه‌های فرهنگی سنتی دینی خودشون چی بشه، خدشه‌دار نشه. و طبیعتاً اینجا یه اتفاق دیگه‌ای که افتاده اینه که خیلی از روشنفکرایی که حالا هم اس بردیم، هم حالا بعضیشون اس نبردیم که زیاد هستن، اینا سعی کردن که از مزایا و انتقادهایی که پست مدرنیته به مدرنیته انجام داده استفاده کنن تا مدرنیته رو بزنن. خیلی نکته مهمیه در ایران که حالا در قسمت روانشناسی هم ما میبینیم که اون قسمتی که شما گفتین صحبت کنیم که به چه شکل این صدمه زده اصلا به شکل‌گیری عقلانیت و تفکر انتقادی در جامعه ما. یعنی ما نتونستیم اینو نهادینش بکنیم و میبینیم دیگه این اختلاف ها و نارضایتی ها اینا برمیگرده به اینکه عقلانیت ابزاری حاکم شده. عقلانیت ابزاری برمیگرده از همون تکنولوژی و مدرنیزه شدن، نه مدرن شدن. و این عقلانیت ابزاری در دست یک سری افراد، یعنی که شما مدیر تربیت میکنید در یک دانشگاهی که حالا اسم امام هم روش گذاشتی و تمام این مدیرهایی هستن که مسئولن که هر اشتباهی که شما میکنید رو توجیه کنن و در واقع
در واقع اشتباه مدیران ارشدتر رو توجیه کنن، نه اینکه تصحیح کنن یا نقدش کنن. چه در حوزه بهداشت روان و سلامت، سیاست‌هایی که مثلا در دوره کرونا بود، همه‌گیری بود، چه سیاست‌هایی که الان در استفاده ابزاری از روانپزشکی در سرکوب معترضان می‌بینیم، یا استفاده از اخیراً خبری که استفاده از یک روانشناس بازجو برای شکنجه یکی از زندانیان. همه اینا که میذاریم کنار هم می‌بینیم که این استفاده ابزاری از عقلانیت با تمرکز بر امنیت ملی و با تمرکز بر ریالیسم، یعنی ما واقع گراییم، شما در هپروت اعلا به سر، شما سورئالید، ما کامشن زیاد شدیم دای دکتر دیگه، یا شما سورئالید، شما خیلی خیلی ایدئالگرایی، اصلا اینجوری نیست. ریالیسم این حکم میکنه که خب باید اینجوری برخورد کرد، باید اینا رو نادیده گرفت، ولی خب ما موافق نیستیم با این فرآیند. ما فکر میکنیم که این اتفاقاً مراسم ختم تفکر انتقادی و دموکراسی است. مرسی دکتر. من فقط تصحیح میکنم اون کتاب اسلامگرایی نویسندش ارنست نولته هست، من ارنست توله گفتم، ارنست نولته هست، ترجمه آیه مهدی تدیونی و انتشارات سالس، نشر سالس. دکتر این نکته آخری که اشاره کردید ما رو بخش مهمی از بحثمون میبره و اینکه تفکر انتقادی زیر سایه اقتدارگرایی و اینکه حتی روانشناس میتواند تبدیل به روانشناس بازجو بشه یا تبدیل به پیچ و مهرهای یک ماشین شکنجه بشه. اینو چجوری به تفکر انتقادی ارتباط میدین؟ یعنی چه اتفاقی میفته که آدمی میره دانشگاه درس میخونه، پی اچ دی فلسفه میگیره، پی اچ دی روانشناسی میگیره، دکترا در طب میگیره، ولی تفکر انتقادی انگار توش به صورت کپسوله رشد میکنه. مثلا اینجوری که در اتاق درمان روایت مراجع رو میتونه نقد بکنه، یا اینکه مثلا وقتی که داره به تیکه های پازل علائم بیمار میپردازه تفکر نقادش فعاله و وقتی مثلا بیمار میگه چون هندونه خوردم اینجوری شدم یا چون خربزه خوردم اینجوری شدم، اون نقدش میکنه. اما همین آدم نه حالا کاری به اونایی نداریم که برای منافع و رانت ها و غیره، سهمیه ها و غیره طرفدار سیستم هستن، اونهایی که عمیقاً معتقد هستن به این سیستم، به این سنت، به این باورهای مذهبی، با وجود اینکه پی اچ دی فلسفه یا روانشناسی دارن یا جراح هستن، چه اتفاقی میفته و برای این آدم ها که در واقع تفکر نقاد رو به صورت کپسوله پیدا میکنن، در یه حوزه‌ای میتونه نقد کنه اما در یک حوزه دیگری کاملا تابع، مقلد و کورکورانه به تعبیر تبعیت میکنه؟ پاسخ این سال چند بعدیه، ولی خب اگه بخوایم از یه جایی شروع کنیم که به پاسخ برسیم یا سعی کنیم به پاسخ نزدیک بشیم، حالا اونم در محدوده این در چارچوب این لایف دیگه، چون اینا که بحث خیلی تخصصی هست که باید روش خیلی صحبت بشه، در این حدی که یه دری باز بشه، اینه که خب تمامیت خواهی اساساً همگرایی رو تبلیغ میکنه. یک پروپاگاندای دستش هست، تمام روزنامه ها رو گرفته. اگر ما بخوایم مثلا یک نقطه عزیمتی برای تمامیت خواهی در ایران قائل بشیم، بستن روزنامه سلامه، حمله به پایه دموکراسی در کشور، حمله به روزنامه های آزاده که نتونن هرچی دلشون میخواد بنویسن. حداقل مثال معاصرش، حالا این اومد توی ذهنم، شاید مثال های دیگه هم باشه قبلش هم، خب مثلا کشتارهای مثلا دهه 60 میتونیم مثلا بزنیم، حذف منتقدان میتونیم مثال بزنیم، یا قبلش حتی میتونیم در مورد انقلاب فرهنگی صحبت کنیم که به بنا به قولی نزدیک به 8000 استاد رو از دانشگاه بیرون انداختن، یا مدرس و استادی ها رو، دانشجو، مجموعه اینا.
حالا یا بنا به روایتی که از یکی از همین اعضای شورای انقلاب فرهنگی که در کانادا در یک سخنرانی صحبت کرده بوده، گفته بیش از 800 نفر. بازم برای یک کشور جهان سومی خب این تعداد یک فقدان اصلا قابل جبران نیست. به خاطر همین اگر شما بخواید به اون پی اچ دی نگاه کنید، باید به این تاریخ نگاه کنید. در این تاریخ سرکوب به نوعی بوده که اصلا دگر اندیشی، نقد، اینا خب در تفکر انتقادی ما با سوال بپرسیم. ما نمیتونیم یک روایت رو همینجوری قبول کنیم، چون رژیم‌های تمامیت خواه میخوان یک روایت رو غالب کنن به ما، بهش میگن مستر نراتیو. میخوام بگن که این روایت غالبه. حالا شما میخوای یه الटरनेटिव نراتیو راه بندازی، طبیعتا زندانی میشی، شکنجه میشی، تبعید میشی، نمیتونی تحلیل منطقی کنی، نمیتونی مدارک و شواهد رو بررسی کنی، دسترسی به آمار اصلا نداری. شما آسیب‌های اجتماعی رو تحقیق بکنید، آمار کجاست؟ قبلا حالا آمار نیمچه آماری بود. میخوایم بدونیم مثلا میخوایم در مورد زنان خیابانی تحقیق کنیم، خب یه پایه‌ای میخوایم دیگه، باید بتونیم به فیلد دسترسی داشته باشیم، باید بتونیم تعصب و پیش‌داوری خودمون رو تشخیص بدیم. باز تعصب و پیش‌داوری اساساً برای بقا در سیستم استبدادی لازمه. اگر شما این کار نکنید اصلا نمیتونید تو سیستم بمونید. تفکر و باز و انعطاف پذیر رو باید در تفکر انتقادی داشته باشید. باز این در سیستم اقتدارگر اصلا غیر ممکن است. خلاقیت اصلا وجود نداره. شما اجازه نداری که خلاقیت فقط باید در جهت ثبات و امنیت هسته سخت قدرت باشه، حالا به هر قیمتی، به هر ترتیبی که برای مردم پیش بیاد. به خاطر همین در اقتدارگرایی پیشگیری میکنه اصلا از تفکر انتقادی. اگر شما تفکر انتقادی رو به اون معنی که صحبت شد به عنوان فرآیند تحلیلی و سازنده‌ای که شما رو به بررسی دقیق یک روایت، یک فکت، دنبال فکت‌های مختلف رو بگردی، فکت چک کنی، اینا اساساً باعث میشه که شما به دردسر بیفتی و آزادی وجود نداره. یعنی در واقع اگر شما این کار رو بکنی، تضمین باید وجود داشته باشه که شما اگر خواستی یک شهروند بدونی که اصلا جایگاهی داشته باشه راه بیفته، ببینه که مثلا آقای کافسات مثلا آیا ایشون این زمین رو واقعا رفته امضا کرده یا نکرده سندش رو. یه مثال دیگه، یک شهروند باید بتونه بلند شه، یه خبرنگار باید بتونه بلند شه بره چیکار کنه، خبر تهیه کنه. و هر کسی باید بتونه این جایگاه رو در یک جامعه آزاد داشته باشه. و در نتیجه خب اقتدارگری در برابر این شکل تفکر انتقادی ایستادگی میکنه. در نتیجه اون ترویج استقلال فکری، تقویت توانایی پرسشگری، دفاع از حقوق و آزادی‌های فردی که ضامن و تضمین کننده تفکر نقاد یا سنجیگر هست، زیر سایه اقتدارگرایی به شدت آسیب می‌بینه و در نتیجه تفکر نقاد نمیتونه ادامه پیدا کنه. وضعیت میشه هم وضعیتی که الان داریم دیگه. شما می‌بینید